بذار یه حقیقت تلخی رو بهت بگم. متاسفانه خیلی از ماها اطرافیانمون رو بر اساس حرف‌های قشنگ، احساسات، صحبت‌های سطحی و تکراری انتخاب می‌کنیم. اما واقعیتش اینه که در شرایط مختلف و شرایط پیچیده افراد ما رو انتخاب نمی‌کنن. و همونهایی که صحبت‌های قشنگ می‌کردن میرن روبروی ما وای میستن و با افرادی که با ما دشمن هستن همکاری می‌کنن. واقعیتش اینه که خیلی‌ها بر اساس انتخاب غلط ما دشمن ما هستن. یعنی اونها دشمن‌های حقیقی ما هستن اما ما نمی‌شناسیمشون. و خیلی‌های دیگه دوست دشمن ما هستن و اونها هم دشمن‌های پنهان ما هستن. میخوام توی این ویدیو در مورد این حقیقت صحبت بکنم که چطوری بتونیم دشمنامون رو تشخیص بدیم و قبل از اینکه ضربه بخوریم اونها رو انتخاب بکنیم و بذاریمشون کنار. یک واقعیتی توی روابط اجتماعی وجود داره و به اون میگن اتحادهای اجتماعی و یا به عبارت ساده تر انتخاب قبیله. ما یاد گرفتیم از قدیم که برای خودمون قبیله هایی رو انتخاب بکنیم. این خاصیت آدم هاست. این قبیله ها رو ما بر اساس 3 عنصر اساسی انتخاب میکنیم. 1. ارزش های مشترک. 2. منافع. و 3. ساختارهای هویتی. ارزش های مشترک به چه معناست؟ به این معناست که مثلا ما آدم ها رو انتخاب میکنیم بر اساس اون چیزهایی که فکر میکنیم برای ما مهمه. مثلا ما برامون پول مهمه. به خاطر همین اکثر دوستامون رو بر اساس پول انتخاب میکنیم. یا برامون مثلا زرنگی مهمه. اکثر دوستامون رو بر اساس زرنگی انتخاب میکنیم. برامون مثلا خوشگذرونی مهمه. بر اساس خوشگذرونی انتخاب میکنیم. اینا میشه ارزش‌های مشترک. موضوع بعدی میشه منافع. بعضیا برای ما منفعت ایجاد میکنن و به خاطر منافع اونها رو انتخاب میکنیم. و در آخر جریان هویتیه. خیلی از ماها قبیله ها رو انتخاب میکنیم نه به خاطر این که اونها برای ما منافع دارن و یا ارزش مشترک داریم. انتخابشون میکنیم برای اینکه فقط به یک قبیله چسبیده باشیم و به ما یه هویتی بده. ما یه اسمی داشته باشیم، یه لقبی داشته باشیم. بگیم ما هم جزو این گروه هستیم. به خاطر همین این باعث میشه که افراد خیلی از مواقع تو رو بر اساس ارزش‌های پنهانی که دارن رها بکنن. یک ضرب المثل قدیمی هست که میگه اگر میخوای کسی رو بشناسی برو دوستاش رو نگاه کن، ببین دوستاش کیان. دقیقاً این ضرب المثل بر اساس همین اتحادهای اجتماعی بنا شده. یعنی داره میگه که برو ببین عضو چه قبیله‌ایه. حالا موضوع کجاست؟ موضوع اینجاستش که یه مثالی، یه داستانی رو برات تعریف بکنم. یه بنده خدایی از همین دوستان، این با یکی خیلی دوست بود، ارتباط صمیمی داشت، با هم مهمونی میرفتن، کوه میرفتن، طبیعت میرفتن، خوش میگذروندن. یه روزی این با یه سری از اطرافیان دیگه دچار چالش شد، دچار مسئله شد. خیلی دوست داشت که این دوست صمیمیش رو ببینه که این تو چه وضعیه، این چه برخوردی میکنه. دید دوست صمیمیش هیچ موضعی نگرفت، سکوت کرد و بعد آروم رفت کنار دشمناش نشست. اونجا متوجه شد که چقدر انتخاب اشتباه بوده. چرا؟ چون دوست اون علی‌الظاهر چیزی نگفته اما در باطن دوست دشمن این فرد شد. واقعیتش اینه که اون فرد، یعنی اون دوست صمیمی که دوست دشمن این فرد شد، به 3 دلیل این کارو کرد. 1 این بود که بهش فهمون تو برای من اولویت نداری. 2 این که من ارزش‌هام با اونها یکیه. 3 من با از کنار اونها منافعی رو به دست میارم. و 4 این که من از ضرر کردن تو آسیبی نمیبینم و یا شاید تلخ‌تر، از ضرر کردن تو خوشحال میشم. به خاطر همین ما باید متوجه یک چیزی باشیم و اون هم اینه که دشمن
دوست ما دوست ماست. دوست ما باز دوست ماست و دوست ما هم دوست ماست. اما دشمن ما دشمن ماست. دوست دشمن ما دشمن ماست و دشمن دوست ما باز دشمن ماست. این یک قانون اجتماعیه. این یک قانونیه که نوشته نشده، تلخه، اما تو روابط اجتماعی حاکمه. ما اگر متوجه این نباشیم که اون کسی که در مواقع پیچیده و یا در مواقع سخت کنار تو نمی ایسته و از تو حمایت نمی کنه، اون فرد دوست تو نیست، اون دشمن توه. چرا؟ چون هنوز به آستانش نرسیده. اگر به آستانش برسه حتما دشمن تو میشه و با دشمن تو همکاری میکنه. پس تو باید حواست باشه این سه قشر رو در نظر بگیری و هر موقع نشانه هاش رو دیدی بذاری کنار. دشمنت، دوست دشمنت و دشمن دوستت. این ستا رو اگر دیدی بذارشون کنار، تحلل نکن. چرا؟ چون در فرصت‌های پنهانی که جلوتر وجود داره به تو خیانت خواهند کرد و با تو چالش ایجاد میکنن. دوست دارم توی کامنت ها این موضوع رو برام بنویسید که آیا چنین افرادی رو تو زندگیتون دیدین؟ اگر دیدین فقط برام بنویسید دیدین، چون دوست دارم بدونم که افرادی هستن که با این قضیه برخورد کرده باشن. بهش دقت بکنید. آرزو موفقیت دارم براتون. آرزو میکنم که دشمناتون رو بشناسید، بذارید کنار و تعداد دوست هاتون هر روز بیشتر و بیشتر و بیشتر بشه. یا حق.